درود فراوان خدمت شما عزیزان دل. بله امروز اومدیم میدون آریاشهر واقع در منطقه 5 شهرداری. الان شما میتونید نقشه ببینید مسیری که میخوایم حرکت کنیم. یکی از میادین مهم تهران تو منطقه غرب تهرانه، چون خیلی از شاهرگای اصلی غرب تهران رو به هم وصل میکنه، پر از اداره و مغازه و پاساژ و حتی این مرکز خرید که نمیدونم چه قرار راه بیفته، چندین سال داره ساخته میشه ولی هنوز تموم نشده و این یکی از مراکز خریدیه که به نظرم اگه به اینجا اضافه بشه واقعا شلوغ و شلوغ‌تر میشه. چون قبلا تو این بلوار کاشانی یا میشه گفت بلوار آتاتورک سابق یه بوستانی بود، الان تو شهرک سازی شد، قرار بود پارک شد شهرک، همینجور جمعیت قرار اضافه شه. حالا با این ترافیکایی که باز اضافه میشه نمیدونم به کجا میخواد بره این جمعیتی که تو این غرب تهران هست. همیشه بله سبز شد، مردم عزیزمون دارن همه با هم رد میشن، میتونید ببینید دیگه. بهتون عرض کردم یه جزء میادین مهم تهرانه، یعنی همیشه شلوغه، مثلا میدون ولیعصر و همون ولیعت، هفته تیر، اینجور جاها، این جزء همون میادینه و خودتون میتونید ببینید دیگه. خود مرکز خرید گلدیست هم پر از مغازه و صرافی اینجور چیزاست. اینورم که مرکز خرید افقه. حالا اونایی که میگم اینجا بودن 100% این مرکز خرید تهرانی هم پایین‌تر، پر از این مرکز خریدهای کوچیک، زیاد بزرگ نیستش. حالا بریم سمت فلک اول ببینیم که اوضاع در چه حاله و چه شکلیه. الان وسط هفته است. امروز روز سه‌شنبه است. من خودم هم جایی بودم و کار داشتم و واقعا الان یه ذره انرژیم افتاده. شما به بزرگی خودتون ببخشید. با این حال که تقریبا ساعت 8 شب، 7 و نیم شبه، واقعا هوای گرمی داریم و من به شدت دارم اذیت میشه. حتی اینجا همیشه اینجوری شلوغه ها، یعنی من هر تایم بیام شما این یه تیکه صادقیه رو شلوغ میبینید. خیلی میرن پایین تو این خیابونا، میگم خیابونا، مغازه این پایین قیمت‌های مناسبی داره و همین خاطر میرن این پایین خرید میکنن و حالا جنسایی که دوست دارن رو میگیرن. این سمت هم که میبینید پر از این مرکز خریدای خیلی کوچیک و جمع جوره یا مغازه‌های خیلی بزرگ. خیلی هاتون میگید که این دستفروشا واقعا چهره شهر رو از زیبایی در آوردن. بله این که یه چیز درسته، ولی خب اینا باقل خودمون نیاز به امرار معاش دارن دیگه. حالا میخوان اجاره مغازه ندن، راحت‌تر باشن، این کارو میگم. از این ور یه صدمه به مغازه دارا زده میشه. اصلا نمیدونم، من بقول معروف جایی نیستش که من قضاوت کنم، ولی چیزی که هست اینه که دستفروش وجود داره، شما هم خودتون میتونید ببینید. حالا این شلوغی یا این خلوتی خیابونا هم بسته به این دستفروشا داره. اگه تعدادشون زیاد باشه توی محدوده خب عملا زیاد میشه شلوغی اون خیابون. اون دوست عزیزمون هم که داره اون وقت گیتار میزنه و یه حس خوبی داره به این خیابون میده
و منم کلی لذت بردم. جالب. یه چیز جالب بابت اینجا میخوام بهت بگم اینه که تو اینجا اگه شما به یه دقیقه برای این خیابان وایسید افسر رو سریع میان جریمتون میکنن. انواع اقسام ترشی، زیتون، ترشیجات، جاتون خالیه. قیمت نداره دیگه، وقتی قیمت نداره گرونه. شاتوت، آلبالو ریز، زیتون پرورده، انواع ترشی. خب اینجا رسیدیم. اسم قدیمی بلوار نمیدونم ولی بهش میگن شهدا. خیلی وقتا اومدم اینجا رد شدم. یه خیابون می‌بینید یه مسجد داره که حالت خونه است، یه جای مدرنه اگه بتونید ببینید. الانم خب یه نفر انگار فوت شده، مراسمش. حالا من زیاد جلوتر نمیرم، چیز نیست، صحیح نیست. یه تعداد حالت بلوار این وسطش هم هست که میبینید مردم این ناحیه ازش استفاده میکنن، قدم میزنن و لذت میبرن. اینم که آپارتمانشه. بریم اون دست و باز به راهمون ادامه بدیم. اون دست خیابونو بهتون گفتم، اونجا یه تعداد مرکز خرید هست، هم طلا فروشی هست. اونجا ما بین فلک اول و دوم بورس طلا و جواهر هم هست. اونجا پر از چیزام هست، اسمش چیه، لباس و اغذیه فروشی و اینجور چیزا. جلوتر هم الان فلک اول رو میبینید. اینجا که داشتیم میرفتیم بین فلک اول و دوم، میگن فلک اول و دوم آریه شهر. الان اون جلوتر یه مرکز خرید زیماماله، هنوز راه نیفتاده. بورس طلا و جواهر تخصصی میخواد شه. اونجا هم که دارید میبینید دیگه همش پاساژها و مرکز خریدای طلا و جواهره. شعر کوتاک فلیزر فقط با دیگه یکی از مرکز خریداش. واقعا دستفروش زیاد، حالا کاری ندارم. حالا من خودم به شخصه مخالفش نیستم، موافقش هم نیستم، ولی زیاده. الان باید یه دونه دیگه از این خواننده های خیابونی اون برداره میخونه. حالا به چرخ میزنی. این فلکه اول چون وسط جاور نشستن هست، یه جای خیلی با صفایی شده
حالا در ادامه میرم داخلش که شما ببینید چه شکلیه. دور تا دورش هم پر از مغازه، حالا چه فسفودی رستورانی. اینم که مرغ روی زغال داره گریل میشه. میگن بهش مرغ زغالی. بریم داخل خود فلکه و دیگه از حضورتون مرخص بشیم. ببینید چقدر با صفات، حالا پیرمردا، جوونا، بچه‌ها همه نشستن و از این فضای خنکی که واقعا این وقت خیلی خنک‌تره، اصلا نمیشه مقایسه کرد. همین 4 تا دونه درخت فضای اینجا رو کامل عوض کرده. حالا فکر کنم صدای این موزیک خیابونی زیاد نمیاد اینجا. اگه میمد خیلی حس حال خوبی میده. داتون خیلی این تابه هم واسه بچه هاست و حسابی کیف میکنم. از طرف فواره ها روشنه، یه نسیمی از اینا میبرزه میاد. جلوتر هم یه کافه هست، یه عده میشونن اینجا. چه سگ باهوشیه، میتونم جزء دومین سگای باهوش دنیا باشه. البته جزء سگای خانوادگی باهوش. اگه اشتباه میکنم بهم بگی. بکنم گلدن ریتریور بود. در آخر هم که یه بستنی فالوده قدیمی که هر چقدر شب تر بشه، یعنی شما میبینید مشتریاش همه بستنی هاشو میگیرن و میان این قسمت، چون فضای خیلی خوبی داره. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. تا ویدیو بعدی پر انرژی. بدرود.